به نام خدا. سلام، به جلسه 18 خیلی خوش اومدید. 400 قالب مکالمه توی سال 1403 برای توی که یاد بگیری زبان انگلیسی رو و به بهترین شکل ممکن توی زندگی ازش استفاده کنی. اگر هنوز عضو کانال ما نشدید عضو شید، چون هر روز من شما رو پشتیبانی میکنم و باهاتون در ارتباطم. اگر میخوای مستقیما با هم در ارتباط بشی و عضو لیست انتشار بشی، توی واتساپ به شماره زیر به من پیام بده تا بتونی با من در ارتباط بشی و هر روز با هم در مورد زبان انگلیسی صحبت کنیم و خیلی راحت مسیر یادگیری زبان انگلیسی رو پیش بگیرید. بریم سراغ دو قالبی که امروز میخوام بهتون آموزش بدم و خیلی خیلی کاربردین و توی صحبت کردن خیلی ازش استفاده میشه. تنها توقعی که از شما دارم همه قالب ها رو لطفا بنویسید، توی دفترتون یادداشت کنید و روزانه تکرار تمرین کنید. اگر این کار رو انجام بدید و توی مسیر استمرار قرار بگیرید، یادگیری زبانتون روز به روز سریعتر انجام میشه. شما مسلط‌تر از قبل به کارتون ادامه میدید. بریم سراغ قالب امروز. قالب امروز اینه: آیا شنیده ای فلان اتفاق افتاده؟ آیا شنیده ای به علاوه یه اسم یا به علاوه یه عبارت WH که حالا ادامهش حالا فعال و فعل میاد؟ پس شد چی؟ آیا شنیده ای بعدش یه اسم یا یه عبارتی که با یکی از WH question ها شروع میشه؟ البته اینجا دیگه WH question ها سوالی نیستن و میان نقش رابط جمله رو چیز میکنن، به عهده میگیرن. درست شد؟ میخوام بگم که آیا شنیده ای خبرو شنیده ای؟ میگم چی؟ Have you heard؟ اول بذارید بهتون بگم که این قالبه Have you heard برای چه زمانیه؟ Have you heard زمان حال کامله. زمان حال کامل یکی از کاربردترین زمانهای زبان انگلیسی، یعنی خیلی در حالا توی زمان حال کامل ما جمله سازی میکنیم و مثل زمان حال ساده خیلی کاربردی. اگر زمان حال کامل رو نمیدونید، مفصل براتون توضیح دادم، لینکش داخل توضیحات ویدیو میذارم، برید نگاه کنید و کامل متوجه بشید. ببینید Have you heard چیه؟ سوالیه، میگه آیا شنیده ای. حالا اگه من بخوام بگم شنیده ام، باید بگم چی؟ I have heard. یعنی فاعل به علاوه have یا has به علاوه شکل سوم فعل. این جمله سازی توی زمان حال کامله. حالا اگر میخوای کامل متوجه بشی چی به چیه، برو زمان حال کامل رو کامل متوجه بشو و بیا ادامه آموزش رو ببین. خب میخوام بگم اون اخبار رو شنیدی؟ شنیده ای اخبار رو؟ میگم چی؟ Have you heard the news؟ به همین سادگی. پس اینجا من از اسم استفاده کردم. میتونی هر اسم دیگه ای بعدش بیاری، عبارت اسمی که بخوای بیاری هیچ مشکلی نداره. حالا میخوام بعدش از WH question ها استفاده کنم. موقعی که از WH question ها استفاده کردی، جمله که میاری باید توی زمان گذشته باشه. مثلا میگم چی؟ خب بگم شنیده ای که اون کجا رفت؟ میگم چی؟ Have you heard؟ آیا شنیده ای؟ Where؟ میشه اون WH question W ما Where؟ حالا He went، کجا رفت؟ Have you heard where he went؟ درست شد؟ پس دقت کنید، فاعل به علاوه فعل توی زمان گذشته. شنیده ای چه کار کرد؟ Have you heard what، یعنی چه چیزی، چه؟ Have you heard what he did؟ شنیده ای اونا چه کار کردن؟ میگم چی؟ Have you heard what they did؟ پس فاعل به علاوه فعل در زمان گذشته و هر WH question هم که بخوای بیاری میتونی بیاری، when، where، what و بقیه، who، هر حالا اون WH question که خواستید بیارید هیچ مشکلی نداره. پس کاری که انجام میدید، اول میرید ساختار حال کامل رو یاد میگیرید، چون حال کامل تو این ساختار بعدی هم که میخوام بهتون بگم خیلی کاربرد داره و استفاده میشه، و بعد میرید سراغ
حالا ادامه آموزش. پس اینجا اول استاپ می‌کنی، میری حال کامل رو می‌بینی توی توضیحات ویدیو و بعد برمیگردی ادامه آموزش رو می‌بینی. قالب بعدی، تو بهترینه یا بدترینه یا چه می‌دونم زیباترینه یا هر صفت دیگه‌ای هستی که تا الان دیدم. مثلا میخوام بگم تو بهترین آدمی هستی که تا الان دیدم، تو زیباترین دختری هستی که تا الان دیدم، تو بد اخلاق ترین آدمی هستی که تا الان دیدم. اینو شما باید چجوری بیان کنید؟ خیلی کاربردی ها. ببینید ما خیلی از این زیاد استفاده میکنیم، درسته؟ هر جایی که بتونیم از این ساختار استفاده میکنیم، یعنی توی زبان خودمون، توی ایران زبان فارسی ما از این صفات زیاد داریم. خب حالا قالب چیه؟ توی بخش اول قالب شما از فاعل برای فعل استفاده میکنی که معمولا با افعال تو بی همراه میشه. مثلا میخوام بگم تو هستی، میگم چی؟ You are. خب تو هستی. حالا باید از صفات برترین استفاده کنم. صفات برترین برای ساختنش دو تا راه ساختن داره. یکی اینکه شما صفتتون تک هجایی باشه، یعنی تک بخشی باشه، که ساختاش اینجوریه: قبل از صفت یه د میارید و به صفت یه ای اس تی اضافه میکنید و ادامه جمله رو میارید. مثلا میخوام بگم تو بلندترین هستی، میگم چی؟ You are the tallest. درست شد؟ تال یعنی بلند، تک هجایی، تک بخشی، تال. درست شد؟ تک بخشی، پس قبلش د میارم، بهش ای اس تی هم اضافه میکنم، میشه چی؟ You are the tallest. میخوام بگم تو سریع ترین هستی، میگم چی؟ You are the fastest. fast یعنی سریع، حالا قبلش د میارم، بهش هم یه ای اس تی اضافه میکنم، میشه چی؟ fastest. the fastest. حالا تو سریع ترین پسری هستی که تو الان دیدم، You are the fastest boy I have ever seen. I have ever seen. این I have ever seen توی ساختار زمان حال کامله. گفتم بهتون زمان حال کامل فاعل به علاوه have you has به علاوه شکل سوم فعل. درست شد؟ پس زمان حال کامل باید کامل بلد باشی، یاد بگیری. میخوام بگم تو زیباترین دختری هستی که تو الان دیدم. زیبا میشه beautiful، درسته؟ خب beautiful صفتی که از یک هجا یک بخش بیشتر هست، یعنی نمیتونیم بگیم beautiful، میگیم چی؟ beautiful. درسته؟ سه بخشه و این سه بخش بودنش باعث میشه که دیگه نوع ساختن حالا اون صفت برترینش فرق بکنه. توی صفت دو بخشی و بیشتر از دو بخش ما دیگه قبلش دیگه بهش EST اضافه نمی کنیم. خب میخوام بگم تو زیباترین دختری هستی که تا الان دیدم، میگم چی؟ You are the. درو میاریم. حالا قبل از beautiful باید چی بیارم؟ most بیارم. You are the most beautiful girl. درست شد؟ You are the most beautiful girl I have ever seen. پس صفات برترین دو تا قسمت بود. یکی این که شما صفتتون تک بخشیه، د به علاوه EST. یکی این که صفت شما از یک بخش یک جا بیشتره و قبلش most میاری و حالا با اون ادامه جمله. میخوام بگم که تو بزرگترین انسانی هستی که تو الان دیدم، میگم چی؟ You are the greatest. You are the greatest person I have ever seen. Great یعنی عالی، بزرگ، درسته؟ حالا چون تک بخشیه یه ESC بهش میدم، قبلش هم یه D میارم، درست شد؟ You are the greatest person I have ever seen. این ساختاری کمی نیاز به تکرار تمرین داره. شما کاری که باید انجام بدید اینه که زیاد جمله بسازید. حالا به جای you are میتونید بگید چی؟ he is, she is, Ali is, Reza is,
we are, they are. درست شد؟ و توی قالب بعدی، یعنی توی بخش دوم جمله، به جای که مثلا بگی I have ever seen، میگه چی؟ You have ever seen. تو الان دیدی. We have ever seen. They have ever seen. ولی اگر فاعل شد he or she و اینا، دیگه have تبدیل میشه به چی؟ به has. He has ever seen. Ali has ever seen. درست شد؟ باید زیاد تمرین کنید. و اگر خواستید حالا توی کامنت ها تمریناتشو بفرستید، قبلش خوب تمرین کنید، متوجه شد چی به چی هست، بعد بیاید کامنت بذارید و پاسخاتون رو ارسال کنید. اینم از بخش دومه قالبی که خیلی کاربردی بود. دوست دارم که زیاد تکرار تمرین کنید، دوست دارم که با من همراه بشید. اگر میخواید مستقیما با من در ارتباط بشید و بتونی حالا از من پشتیبانی بگیرید، اسمتو توی واتساپ به شماره زیر ارسال کن که در خدمتت باشم. دوستت دارم، برات آرزوی موفقیت میکنم و خدا نگهدار.